حضرت محمد اقبال لاهوری میگوید بیا ای بی ادب خود را ادب کن، بیا ای بی ادب خود را ادب کن، مسلمان زاده ترکی نسب کن. بیا ای بی ادب، ای شانی بی ادب، بیا ای بی ادب خود را ادب کن، مسلمان زاده ترکی نسب کن. مسلمان زاده هستی، نسب تا ترک کن. من فلانی هستم، من بچه فلانی هستم، اینها را ترک کن. میگوید فرنگ احمر و رگ و خون و پوست عرب نازد اگر ترکی عرب کن. حضرت میگوید اگر با همین رنگ احمر، یعنی عرب ها را سرخرو میگویند، اگر عرب ها با قبیله عرب بودنشان، با سرخرو بودنشان، اگر خودشان به شما فضل دادن، ترکشان کنید که اونها برای شما لازم نیستند. در اسلام نسب داشتن این اعتبار نیست. خدا در قرآن میگوید ان اکرمکم عند الله اتقاکم. این خداوند با همه قبیله ها مراجعت میکند، چی تاجیک باشد، چی ترک باشد، چی تاتار باشد، چی روس باشد.